خوش بود روزگار گر محنت کسان چون خار سرزنش به دل و جان نمی خلید، یا بر درخت پربار آرزو هر روز نو به نو این بیشمار میوه رنگین نمی رسید. در کشور تو آه یک سرگذشت نیست چو از آن من تباه، جنگ و شکست و بیکسی و غم پاداشتن کدام گناه است این ستم. سهراب در هم کشیده روی خاموش و خسته تکیه به شمشیر می کند، پرسان ملول سر به سوی پیر می کند. اما حکیم بر پرده سیاهی چشم کرده تنگ ز اندیشه‌ای به گفتن پاسخ دارد دمی درنگ. گردنده نقش هاست به پیش نظر ورا، بر پهنه خیالش دریای آتش است. شعله است و دود و اسب و سیاهی، در شعله های سرخ و سوارش سیاوش است. آنگاه بارگاه افراسیاب و دشت، تشت طلا و خون سر شهزاد واژگون. و بازگیر و دار اسفندیار و عاقبت کار، آنسو چغاد بدکنش و دام شکارگاه. رستم درون چاه در انتها، گریختن یزدگرد شاه. ماهوی آسیابان آن شومبار جنگ شبیخون تازیان. طوفان و گردباد وان نامه اشک نامه بیداد، زان شوربخت جنگی روشنبین مرد رستم فرخزاد. شعله چون مرغ سربریده پریشان، پرپر زنان به درگه و دیوار و سقف شب. اما حکیم از اوج جایگاه بلندش خم گشته روی چهره سهراب، یا جستجو کنان در نقشی از کتاب. دارد دریغ و دردی بیرون ز هر کلام، زین رو به گفت دگر آورد سخن به لب. آرام ای آرزوی تنگ دلان، برکشیده نام تا سلاله تا تارک سلاله رستم. آرام در راه پر مخاطره بگذاشتی چو گام، دیگر چه جای شکوه و اندوه. پرمای پهلوان در خورد پهلوانی، این قصه کم کن تمام. وانگاه ناخوانده و ندیده ز من شمار، ناآشنا به پیچ و خم و چرخ کجمدار. جان شیفته به کام خطر در فکنده تن، این نکته ها چرا ز تو تندی چرا به من؟ کشور کرا و شاه کجا و سپه کدام؟ من در پی افکنیدن این کاخ مردمی، وین نظم رنجبار گوینده حکیمم. آینه دار سیرت و سیمای روزگار، من خوشه چین کشته دهقانم. من بارگفت هر سخن و سرگذشت را آنچم سپردم در پیشگاه داد به پیمانم. اما تا دانه را ز پوست نپردازم، تا نگذرد ز چرخه دستاس آزمون. تا ورز ناورم تا در تنور آتش اندیشه نفکنم، زان نان نمی دهم. اما حدیث مرگ تو انسان پربها، نشناختی مرا که در همه این دفتر درشت حتی نمونه وار آزمور دانه کشی را فراز خاک فرمان نمی دهم. نه، من نمی کشم گردونه های ساکت و سنگین مرگ را، آن را کسان به شیوه و کردار گونگون همراه می کشند. نه، من به باغ خیش بیگاه بر نمی کنم از شاخ برگ را. آتش به تو تار و پود پلاس سیاه شب، افکنده پیچ و تاب مشتاق در شنیدن دنباله سخن. سهراب دارد بسی شتاب. آن دم که خود پذیره شدی مهره پدر، یاقوت دانه شهره گیتی را بستی به بازوان. در از بلا به خویش گشودی و در نخست، باید که راز فاجعه در سنگ سرخ جست.
سهراب آنچه زیور بازوی دست توست، آن مهر جهان پهلوانی است. مردی بدان برآمده را ناچار حتی در مرز و بوم خویش نقشی جهانی است. ناپیش بین و غافل و سهل آزما کسان که به نوخاستی جوان یا هر ز راه تازه رسی ناگشوده چشم بیگاه بسپرند چنین مهره گران. آری آن مهره، آن نگین، آن لعل در نشسته به بازوبند چون دانه های دلکش جادویان کان را درون شعله آتش می‌افکنند. ناگه تو را از خانه و کاشانه می‌کند، آواره می‌کند. آری تو را به گردش چشمی با شهر و با دیار و چه بسیار مردمان با مهر و کینه های بسا ناشناخته پیوند می‌زند. اما به گشت روز و شب و ماه و سالیان دانه زمان زربفت عمر و وقت خوشت را خاموشوار می‌جود و پاره می‌کند. آن مهره هر پلیدی ناداری و نادانی و بیداد و بیم را پیش تو همچون نقش پدیدار می‌کند. وین گونه چشم‌های تو بر درد روزگار بیدار می‌کند. آن می‌کند به کار که برخیزی با اردوی ستم تا پای جان بمانی و بستیزی. هرچند دل به خدمت کاشانه می نهی، اما جهان به پیش تو لشکر کند به صف. بر تیر هر بلا آنک تویی هدف. شمشیر میخوری، شمشیر میزنی، دردی تو را دهد، زخمی تو را زند، جانکاه طرز مرگ. خواهد زمانه گوهر یکتات بشکند یا در ستوه آوردت تا نهی ز کف. وانگاه کار سترگ را باور به خویش و پاکی پندار نیست بس. شادان کسی که در دل ظلمت سرای جهل در سوز خود به نور خرد یافت دسترس. باری این مهره نقش داشت در نام رشک و بیم برانگیز تهمتن. این مهره رنگ زد بر عشق تند و سرکش تهمینه. زین مهره پر گرفت بال بلند آرزویت تا بلند جای. خاموش باش و بیهوده بهتان به کس مزن. این مهره رخ نهفت به هنگامه تا تو را خونین تن کشاند بر امواج شعر من.